عراقی که نداشت تونست اونو از پا در بیاره و نه کرونا، اما حالا داره جلوی چشامون میمیره. همه کشورها به دنبال افزایش جمعیت هستند و از این موضوع خوشحالند، اما عراق از اینکه جمعیتش روز به روز داره بیشتر میشه نگرانه. حتی میگن که جمعیتش روزی از جمعیت ایران و ترکیه هم بیشتر میشه. به نظر شما مگه قراره چه بلایی سر عراق بیاد؟ یه روز در ماه می سال 2022 هوای بغداد اونقدر تاریک و طوفانی شد که انگار قیامت شده بود. هیچ جا دیده نمیشد. طوفان شن و ابرهای نارنجی همه جا رو فرا گرفته بود. گرد و خاک کور کننده و خفه کننده هزاران نفر رو به خاطر مشکلات تنفسی راهی بیمارستان کرده بود. عراق در بین 5 کشور آسیب پذیر جهان در برابر تغییرات آب و هواییه. سطح تنش آبی عراق بالاست و جمعیت اون آب شیرین کافی برای استفاده کردن ندارند. دجله و فرات پس از عبور از کشورهای ترکیه و سوریه به عراق می‌ریزند. از قدیم تا به حال این دجله و فرات که کشاورزی را برای عراقی‌ها فراهم کرده و به مردم اجازه داده تا از منابع اون برای تجارت و بازرگانی استفاده کنند، در مسیر این رودها هیچ سد یا مخزنی ساخته نشده بود و کوچکترین سیلابی که رخ میداد محصولات اطراف رودخانه از بین میرفت. با شروع دهه سال 1970 وضعیت معکوس شد و به جای سیل آب کمتری به عراق می اومد. امروزه بحران آب تمام عراق رو فرا گرفته. سد موسل بزرگترین سد عراقه. در سال 2023 ظرفیت آب اون از 11 میلیارد لیتر مکعب به پایین‌ترین سطح خود رسیده. اگر اینجوری هم پیش بره، ظرف چند سال دریاچه کنار موسل خشک میشه و حدود 1,700,000 نفر از ساکنان اطراف اون برای تأمین محصولاتشون با مشکل مواجه میشن. عراق یک سد دیگه به اسم دوکان داره. متاسفانه ظرفیت این سد هم از حدود 7 میلیارد متر مکعب به 2 میلیارد متر مکعب کاهش یافته. بیش از 3 میلیون نفر در نزدیکی این سد زندگی میکنند که برای تأمین مایحتاج زندگی و آب شیرینشون به اون وابسته اند. اوضاع سد دربندی خان هم خیلی جالب نیست. سطح آب اون 7 متر کاهش یافته و میزان آبش به 1/3 ظرفیتش رسیده. کاهش منابع آبی همه جامعه را تحت تاثیر قرار داده. میزان تولید ماهیگیری، کشاورزی و کارهای صنعتی کاهش یافته. وضعیت در جنوب عراق به مراتب بدتره. شهرهای مرکزی عراق به شدت به آب دجله و فرات وابسته هستند. در سالهای اخیر سطح بارندگی 40% کمتر از میانگین شده. زبالهای ناشی از زیرساختهای صنعتی و کشاورزی در مناطق جنوبی با آب قاطی میشن و خطرات سلامتی زیادی ایجاد میکنند. الان در سال 2018 حدود 118,000 نفر در بصره به دلیل آلودگی آب در بیمارستان بستری شدند. در سال 2023 برنامه توسعه سازمان ملل اعلام کرد که سطح شوری آب دجله و فرات در نزدیکی بصره 10 برابر بیشتر از استانداردهای قابل قبول سازمان بهداشت جهانی شده. سطح آب دجله و فرات در مناطق جنوبی کاهش یافته و آب دریای خلیج فارس جای اونو پر کرده و تا 190 کیلومتری به سمت شمال هم نفوذ کرده. این مسئله مرداب‌های بین النهرین را تهدید میکنه که میزان تنوع زیستی متنوعیه. متاسفانه رودهای دجله و فرات در حال مرگند و پیش بینی شده که احتمالاً فقط تا اوایل سال 2040 دوام میارن. بدبختی عراق اینه که در پایین دست این رودخانه ها قرار داره. حدود 90% از آبی که از فرات میگذره از کوههای ترکیه سرچشمه میگیره. تقریباً 45% آب رود دجله سهم ترکیه و مابقیه اون سهم سوریه، ایران و عراقه. در سالهای گذشته ترکیه بیش از 600 سد روی هر دو رودخانه ساخته و قرار 600 سد دیگه هم در سالهای بعدی بسازه. ترکیه هرچه سد بیشتری بسازه آب کمتری به عراق سرازیر میشه. خب دوستان، امیدوارم از این سفر جذاب به کشور عراق لذت برده باشید. اگه این ویدیو براتون جالب بود لطفاً لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید و نظرتون را درباره کشور عراق در کامنت ها بنویسید. و هر هفته 3 تا ویدیوی جذاب داریم، پس حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای جدید ما رو از دست ندین.